یک گروه از افراد را که امروز میخوایم اشاره بکنم که دشوار است و اصطلاحی که در جامعه ما برش به کار میره خودخواه است. افراد خودخواه. ولی ما اول میخوایم در این مورد یک چیز بگویم. ما فکر میکنم که خوب است این اصطلاح، چون مثبت است این اصطلاح. خودخواهی خوب است دوستان. ما باید خودخواه باشیم. یعنی ما خود نخواهیم خیلی چی نمیخوایم. خب اگر خود نخواهیم دیگران رو بخوایم، خب باز سلامتی زیر سوال میره. خوب است افراد خودخواه را و اصطلاح خودخواه را تبدیل کنیم به انسان‌های متکبر و مغرور. فکر میکنم که این اصطلاح در ترمینولوژی ما و در ادبیات ما قشنگ باشه. خود نمیشه برش گفت شخصیت خودشیفته، چون او یک اختلال است. اما این افراد خودخواه را میشه افراد متکبر و مغرور بگوییم. خب میخوایم امروز در مورد افراد متکبر و مغرور که از جمع انسان‌های دشوار و نامطلوب حساب میشه، ما را با مشکل روبرو میکنه، امروز بحث داشته باشیم. اولین مورد را که از اینا میخوایم اشاره بکنیم دوستان، اینا همیشه برای خودشان میره. یعنی هیچ اصل را، هیچ نظم را، هیچ قانونی را، هیچ لایحه‌ای را، هیچ انضباط را پایبند نیست. یک. دو. فکر میکنن که همه چیز فهم است. فکر میکنن که همه چیز خودشان همه چیز است. کلش خودشان حق است. به هر صورت خودشان حق است. سومین ویژگی که افراد داره به شدت ناامن است. به شدت دچار نگرانی و مسائل روانی است. اما اینها با اینمی کبرایشان، با اینمی غرورایشان، با اینمی خودشیفتگیشان، با اینمی خودخواهیشان به اصطلاح امی ناامنی را، امی بیچارگی را، امی بیماری را در اینمی رفتارهای خود پنهان میکنند. و راه حلی است. خوب است با این افراد همیشه از حقایق و واقعیت‌ها گپ بزنیم. برش بگوییم که ببین حقیقت اینی است. مثلا ما بارها در جلسات متوجه شدیم که یک زن خودخواه یا مغرور یا یک مرد خودشیفته و مغرور و متکبر از خانواده و زناشویش بسیار لاف پتاق میزنه که ما اتور هستم و که اتور هستم و که یک زمانی که پیش ما در جلسات میه احساس میکنه که یک دیگه کس آمده و میگه که ما هیچ مشکل نداریم، ما کل دنیا گل گلزار است استاد، این زن مشکل داره، این شوهر استاد اصلاح کن. و ما از وقتی از این انگل و زاویه میه پیش ما در چندمین جلسه از حقایق و به چالش کشیدن اینا شروع میکنیم. چه قسم؟ خوب هستم، تو میگی که من بسیار خوب هستم، نه؟ بسیار لایق هستم و فلان هستم و بسمدان هستم. بله. خب چرا مشکل داری؟ چرا زنت ازت ناراحت است؟ چرا شوهرت به بینی رسیده؟ که توی قدر اگه خوب باشی پس معلوم میشه که حقایق چیز دیگه است. واقعیت ها در روی کف یک چیز دیگه است. متوجه شو؟ بعد اینا متوجه میشن والا راست میگی. تو که قدر خود کاکا میپنداری، چرا اولادایت معتاد شد؟ چرا اولادایت هیچ کدامش بر تو احترام نمیکنن؟ چرا این بار سوم است که طلاق میتی بزنت که توی قدر که میفهمی و کاکا هستی و جانانه هستی؟ چرا نتانستی؟ این بار چندم است که زندگی زناشویی تو از هم میپاشه؟ جناب خوب است با این عزیزان ما از حقایق و واقعیت ها صحبت شد. خوب است یک نکته یک باریکی متوجه باشیم دوستا. با این آدم ها از تهاجم نی، از تسلیمی هم نی، در بین اینا از یک روش استفاده شد. نه حمله شد سرش و نه هم از تسلیمی برخورد شد. چون اگر از تسلیمی برخورد شود رفتار بدش تقویت میشه. اگر از حمله برخورد شود و تهاجم هم شود به جانشان و به شخصیتشان، بازم مقاومت و استقامت ایجاد میشه. سومین مورد را که میخوایم اشاره کنم، خوب است با این افراد در آغاز رابطه ساخته شود. یعنی افراد خوب است در آغاز رفیق شود، عزیز شود، بعد کارشان و رفتارشان به چالش کشیده شود و
ترمیم و اصلاح شود.